خب دم همه گرم که سوالاتون رو پرسیدین. امروز هم عیده، گفتم یه دونه ویدیوی سوال جواب بذارم، چون خیلی سوال کرده بودین راجع به آلبوم که من تو اون دوتا ویدیو جواب نداده بودم. بریم برای سوال اول. سعی میکنم سوالایی که تا حالا نپرسیدین رو جواب بدم. خب C1 Official میگه چقدر سوختن بعد آلبوم؟ یعنی برای اون آلبوم نداده بودم، ولی خیلی جالبه که یه سری این جوجه گروه ها میگفتن که جی جی آلبوم تکی نمیتونه بده. به هم مقایسه کنین آلبوم های اونا رو با آلبوم آلبوم مثلا فکر کنم یه دونه ترک بنگ بنگ اندازه کل 6 7 ترک آلبوم اونا هم پلی میشه هم میمونه. یعنی به اینی که فقط بگن یا رو حرکی حرف بزنه جی جی آلبوم تکی نمیتونه بده، من اگه توی این همه پروژه موفق حضور داشتم و پرودوس کردم، مطمئن باش آلبوم تکی هم میتونم بدم. خودم انتخاب کرده بودم اون پروژه تکی نباشه، برای همین از این دلیل از این نظر خیلی خوشحالم که خیلی سوختم اون هیترها و اونایی که میگفتن جی جی فقط با گروهش آهنگ هیت میده، خودش آهنگ تکی هیت نمیتونه بده. تازه میگم آلبومم رو سعی نکردم همه آهنگاش هیت بشه، چون اصلا آهنگ آلبوم خراب میشد. توی اون یکی ویدیو توضیح دادم که آلبوم باید آهنگای خیلی پرسونال، یعنی راجب کاراکترت باشه. آره اگه بخوای همه آهنگا رو هی کمرشال بدی دو نفر بیاری توش، اونم میشه، ولی خب آلبومت خوب نمیشه. برای همین آره من فکر کنم خیلی سوختم، برای همین هیچی نمیگم. ولی اگه چون اگه آلبوم هیت نداشت توش یا ترکش پلی نمیشد میگفتن اینا لاشخورتر از اون حرفان که نخوانی چی بگن. سلامتی هیترا قهوه. خب زد زاخار میگه اون ترکی که گفتی و مهراد داری چی شد؟ ترک تهران میبینمت، یه ترکیه که من خیلی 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 منتظرم بدیم بیرون رو گوش کنین. فکر کنم مدل بالانس هیت امسالمون باشه و دوباره همون کامبینیشن من و مهراد که گفتم با سپر دوتایی کورسش نوشتیم و اون کامبینیشن همیشه جواب میده، چون آخرین آهنگایی که کار کردیم من و مهراد که این کامبینیشن بود بالانس و بچه محل و نکانی باور بودن، این سه تا بودن که هر سه تاشون تا الان خوب جواب دادن. برای همین منتظرم یکی هم بیاد که خودم خیلی مشتاق ریلیز شدنش. آها هنوزم نمیدونیم داستان آهنگ کیه چیه چند نفر توشن، ولی فعلا من و مهراد کانفیرم. خب دل آرام 82 میگه نظرت راجع به خانوادگی دو چیه؟ راستش کلشو گوش نکردم، ولی میدونم پروژه از نظر فقط جرشا که پروژه رو درست کرد به هر حال خیلی کار سختیه. این میدونید یعنی یه اندازه یه فیلم کوتاه شاید بیشتر کار داره دیگه، همون ارگنایز کردن و اینا خیلی کار سختیه از نظر اون فقط نظر یه پروژه بهش نگاه کنی. از نظر آهنگ من خودم خیلی فن آهنگای طولانی، آهنگایی که خود کانسپت آهنگ از آهنگ مهمتر میشه خیلی نیستم فن این مدل آهنگا. یعنی مثلا همون مشکلی که همیشه میگفتم با آهنگای چند زبونی دارم، هیچ آهنگ چند زبونی انگلیسی فارسی فرانسوی انگلیسی فلان نه نشدم که خوشم بیاد. برای همین یا مثلا فیچرینگ های بین المللی که یارو رپر آلمانیه یه ورس میخونه، رپر ایرونیه یه ورس میخونه، فا به نظر من خیلی جواب نمیده، فقط اون حالت انگار مثلا فقط داری مثلا پوز میدی با کاری که کردی این آهنگ. ولی خب خیلی میگم چیزش پروژه سختی بود که جمع کرده، دمشم گرم. میگم جدا از فقط بخوای به پروژهش نگاه کنی کار سختی. حالا میگم خود آهنگ 16 دقیقه اینا خب به عنوان یه آهنگ خیلی نمیتونی گوش کنی و مثلا لذت ببری از اینکه داری یه آهنگ گوش میکنی، فقط میذاری میبینی هر رپری چیکار داره میکنه و بعد گوش میدی. ولی خب میگم تا آخر گوش نکردم آهنگ رو، فقط مثلا یکی دو دقیقهش گوش کردم. یا سمین میگه که بیتای خالی آماده است میشه پخش، همه رو میذارم تو کانالم. حالا قسمت منو یکو گذاشتم، بالانس و بنگ بنگم قبلا گذاشته بودم، بقیه آهنگارم میذارم همه رو دونه دونه، چون دوست دارم بیتایی که من زدم تو چندلم باشه. برای همین بیتای زد بازی، بیتای چرا بدی و بیتای هر تقریبا هر چی بیت زدم و سعی میکنم تو چنل یوتیوبم بذارم. برای همین توی پلیلیستم هست، اینجا
لینکشو میذارم آخر این ویدیو که میتونین برین گوش کنین، اونایی که میخوان بیت خالی گوش کنن. خب این سوال باحالیه. علی عطاریان میگه برای پروژه آلبوم بعدی کدوم رو ترجیح میدی، جیلی سیج با سپر، تکی یا با سیاش؟ همش فرق داره. با سپر یه ذره لیریکال تر میشه کارا، مثلا جیلی سیج کمرشال تره، با سیاوش شاید آرتیستی تر. تکی، این آلبوم تکی خیلی بهم چسبید چون همه چیش دست خودم بود، بعد خیلی هم همیشه نه که میترسیدم ولی همیشه هی گفتم خب اصلا واسه چی آهنگ تکی بدم و ممکنه اصلا خوب نشه و اینا چه مهم هی بزنم. بعد برای همین اگه بخوام یکی رو انتخاب کنم دوباره آلبوم تکی میدم. حالا امسال شاید نرسم ولی سال بعدش دوست دارم دوباره یه آلبوم تکی بدم، دوباره یه سری چیزهای مختلف امتحان کنم و اینا، ببینیم چی میشه. خب امیر اندرلاین هیدب میگه که موقعی که شروع کردی آهنگسازی و خودت شروع کردی از چجور یاد گرفتی؟ آره من خودم یاد دادم آهنگسازی با اول کیک واک، یه برنامه بود 20 سال پیش توی بیشتر 21 دو سال پیش توی آی بی ام بود، بعدش هم با لاجیک و اپل و اینا. آره خودم تمام چیزاشو خودم یاد گرفتم، خیلی هم سخت نبود. البته اون موقع لاجیک اون زمان 2006-2007 اینا از لاجیک الان خیلی حرفه‌ای تر بود، الان خیلی دیگه آسون شده لاجیک و اینا. برای همین آره خودم یاد دادم و فکر کنم خوبه آدم یه سری چیزا رو خودش یاد بگیره چون اینطوری سبت خودتو داری، ولی اگه یکی بهت یاد بده مدلی که اون کار میکنه رو یاد میگیری. برای همین حالا من یعنی خوشحالم اگه واقعا آدم بتونه وقت بذاره خودش یاد بگیره چیزا رو. خب محمد آندردان کیفر زده منتظر دیس گدایی باش. مهم نیست هر کی میخواد دیس کنه، ما که سالی اگه 6 دفعه دیس نشیم سال تموم نمیشه، ولی دیگه بعد خودتون ببینین دیگه. یعنی من همیشه میگم ببین اگه میخوای مثلا راه کدوم آرتیست رو بری جلو، بعد ببینی کدوم موفقه تو کارش و کدوم اون کاری که تو میخوای بکنی رو داره میکنه. اگه میخواین مثلا فقط مثلا موزیک فهم تو موزیکاتون فقط دیس و اعتراضی و قر زدن و یه موزیکی ندید که بتونید تو ماشین گوش کرده، یه موزیکی ندید که عمرش بیشتر از 6 ماه باشه، آره میتونید، گروه های دیگه هستن، گروه هایی که قر میزنن و فقط سیاسی کار میکنن و اینا. اگه میخواین مثلا موزیک بدین که مردم حال کنن و خودتون حال کنین و چارت کنسرت بذارین و میدونید عمر موزیکا بیشتر بشه، خب میدونید این راهی که من انتخاب کردم. برای همین 60,000 تا دیسم بدن برنده بازی معلومه، میدونی برنده بازی کسیه که 4,000 نفر میان کنسرتش تازه خارج از ایران، یا کسیه که آهنگاش هر سال هیتن، هر سال پلین، هر سال. چون من وقتمو میذارم رو آهنگ، وقت نمیذارم ببینم کدوم آرتیست داره چیکار میکنه. اون دفعه گفتم این طرز فکر آدمای بازنده است که میان ببینن کی کدوم ترکش کپیه، کی کدوم ترکش فلانه، کی کدوم. یادم این گدایی توییت گذاشته بود آره اینا رفتن این ترکو از یه رفته یارو پیدا کرده کدوم آهنگساز من رفتم بیتشو خریدم، انگار مثلا من قایم کردم که مثلا انگار من نسخه یک کردیت بیتم، رفته این کارو کرده قیمت در آورد. به جای اون کارو بذار دوتا کورس کچی در بیار، دوتا بیت باحال بزن که آهنگات بگیره. چرا توی بیزنس این و اونی، چرا همش فوزولی میکنی؟ من همیشه میگم کارگاه اینا کارگان، همش تو کاری که این کارو کرد اون کارو کرد مچ بگیریم بیایم چی کار داری آخر سر. من دارم میرم همون آهنگایی که تو داری گیر میدی و جا 4,000 نفر میخونم همه میخونن حال میکنن، تو نشستی تو خونه بازم دنبال مچ گیری، کی برده بازی رو؟ مثلا کدومو میخواین مثلا تو به عنوان یه آدمای مثلا یه آرتیست جوان ببینید آ کدوم راهو میخوام برم، میخوام برم راه این
شلتفتینا که دنبال مچگیری و چیزن، ایرادا و ایرادای کاراکتر و ایرادای آدم های دیگن، ژورنالیست بازی، یا کسی که داره رو موزیکش کار میکنه که آهنگاش بهتر بشن، عمر آهنگاش بیشتر بشه، آهنگاش کچی تر بشن و آهنگای خودش حداقل با آهنگاش بیشتر حال کنه. خب امیر سلطانی میگه تابستون کوتاه دو رو بخونین دیگه، وقتشه. حالا تابستون کوتاه دو، من کلا خیلی فن اینی که یه آهنگ بدی بعد دوش و سهش و اینا بیاد نیستم. به نظر من خیلی بی ربطه، یعنی هیچ آهنگ کلاسیکی نمیبینین که مثلا دو داشته باشه. برای همین نه، هیچ وقت دویه هیچ آهنگی رو نمیدیم، به نظر من کار باحالی نیست. ولی مثلا من فکر میکنم حالا بچه محل دقیقا تابستون کوتاه نیست، ولی همون فازه، یعنی ورژن یه ذره جدید تابستون کوتاه میشه بچه محل. حالا میگم دوست داریم بازم زد بازی این مدل آهنگ بدیم، ولی نه تابستون کوتاه دو یا چرا بدی چهار یا مثلا اینا، من خیلی فن عدد و ارقام گذاشتن پشت. رو آلبوم میتونی بذاری ولی رو ترک نمیتونی بذاری. مثلا چه میدونم به تهران مازراتی دو مثلا یه دفعه نه، من خیلی کار با حالی نیست.